چی شد که تصمیم گرفتی کاروکیو رو بندازی؟ کاروکیو از روی عشق ماشین انجام ندادم، چون اونقدر علاقه‌ام کلا به ماشین نداشتم، ولی روی دلسوزی برای خریدارا و اون پروسه‌ای که داخلش میشن خیلی گیج میشن و میتونم بهت بگم یکی از سخت‌ترین پروسه‌است، چون second most expensive purchase. یعنی دیدی که اون مسیری که خریدار میاد تا ماشین رو بخره اون مسیر درستی نیست، بعد گفتی که بذار یه راهی من بذارم براشون که راحت‌تر این مسیر طی بشه. با بهزاد لیتر رفتیم 2 تا جیپ بخریم، گفتیم بریم 2 تا جیپ بخریم، رفتیم بهزاد یه جیپ خرید، من نخریدم، اومدم بیرون فرداش رفتم موستانگ خریدم. شما دوتا تو این پرچیزایی که تو ماشین انجام دادین فکر کنم نزدیک $300,000 با هم ضرر کردین. بیشتر فروشنده ها کلا وقت نمیذارن. یکم مهمترین چیزی که به نظر من مهمه، کسی که میخواد خرید کنه اطلاعات نیاز داره، بعد فروشنده ها وقت نمیذارن و اطلاعات اصلی و خب از فایننس گرفته تا ولیو ماشین و میتونم بهت بگم بزرگترین چیز اصلا پروسه رو چجوری باید طی کنی. این یه چیزیه که وارد سیستم میشی نمیفهمی و فروشنده میخواد فقط ماشین رو رد کنه.